درود بر شما همراهان گرامی و با درود بر تمامی مبارزان راه آزادی کشورمان. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه پاسداران انقلاب اسلامی 21 مرداد ماه به نقل از یک منبع امنیتی گزارش داده است که سران سازمان مجاهدین خلق در حال تدارک مقدمات کار برای انتقال اعضای این گروه از آلبانی به کشور کانادا هستند. گفته می شود این تصمیم پس از فشارهای شدید دولت آلبانی بر سازمان مجاهدین خلق و مذاکرات ناکام این سازمان با فرانسه برای انتقال به آنجا گرفته شده است. همان منبع امنیتی توضیح داده است که این تصمیم همچنین در پی عزم جدی دولت و دادگاه ویژه ضد تروریسم آلبانی بر محدود کردن این گروه به دلیل مستندات کشف شده در مقر اشرف 3 گرفته شده است و سران آن در حال فراهم کردن مقدمات خروج تدریجی اعضای این گروه هستند. در گزارش تسنیم آمده است که سازمان مجاهدین خلق طبق هماهنگی‌های شکل گرفته در مرحله اول افراد دارای اقامت یا پاسپورت موقت کانادایی از آلبانی به این کشور را منتقل می‌کنند. خبرگزاری تسنیم با اشاره به انتقال احتمالی تمامی اعضای مجاهدین خلق به کانادا نوشته است که دولت کانادا که سیاست دشمنی با ایران را در سالهای اخیر دنبال کرده است، حالا به محلی برای پناه دادن به جریانهای دشمن ایران تبدیل شده است و به پناهگاه جدید شناخته شده ترین گروه تروریستی علیه ایران نیز تبدیل می شود. این سخنان در حالی است که خانواده های مقامات جمهوری اسلامی سالهاست کانادا را به مقصد کار و زندگی و تجاری برای خودشان و فرزندانشان تبدیل کردند و اختلاسگران معروفی همچون محمود خاوری و بسیاری دیگر از اختلاسگرانی که از نزدیکان مقامات جمهوری اسلامی بودند در خاک کانادا زندگی می کنند. گفتنی است که ماموران پلیس آلبانی 20 ژوئیه مصادف با 30 خرداد با حکم قضایی برای بازرسی به کمپ اشرف 3 در نزدیکی تیرانا رفتند و درگیری هایی با مجاهدین خلق پیدا کردند. منابع خبری آن زمان گزارش دادند که پلیس آلبانی سرورهایی را در این اردوگاه یافته که از آنها برای حملات سایبری به مؤسسات کشورهای خارجی استفاده می شده است و هدف دستگاه قضایی آلبانی از بازرسی نیز در واقع کشف مرکز هک در کمپ اشرف 3 و توقیف سرورهای آن بوده است. وزارت کشور آلبانی در آن زمان گفته بود که سازمان مجاهدین خلق برای سکونت اعضایش در این کشور تعهداتی را متقبل شده بود که به آنها پایبند نبوده است. همزمان با آن بازرسی ویدیوهایی منتشر شد که نشان می‌داد اعضای این سازمان مشغول آتش زدن اسناد و مدارک هستند و همچنین دولت آلبانی یک هفته پیش از این اعلام کرده بود که ورود مریم رجوی رهبر سازمان مجاهدین خلق به این کشور تا اطلاع ثانوی ممنوع شده است. دلیل این تصمیم به طور رسمی آن زمان اعلام نشد ولی گمان می‌رود که حضور مریم رجوی در خاک آلبانی به عنوان خطری علیه امنیت ملی این کشور ارزیابی شده است. بسیاری از کاربران در شبکه‌های اجتماعی با توجه به اینکه کانادا مجوز حضور سازمان مجاهدین خلق در خاک این کشور را داده است و چندی پیش مشکلاتی را برای حضور و سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی و گرد همایی حزب مشروطه ایجاد کرده بود، گفتند که دولت کانادا در یک چرخش به ضرر مردم ایران و در خیانتی تاریخی به مردم ایران به جای اینکه به شعار آزادی و عدالت پایبند باشد، طرفداران گروهی خاص را که مجاهدین خلق هستند و اتفاقا مورد قبول بسیاری از مردم معترض ایران نیستند، میپذیرد و با طرفداران شاهزاده رضا پهلوی خوب تا نمی‌کند. سازمان مجاهدین خلق یک گروه اپوزیسیونی است که هدف آن انقلاب اسلامی در ایران بود. این سازمان تأسیس شده در سال 1960، ابتدا با ایدئولوژی مارکسیستی و اسلامی فعال بود. برخی از مواضع آنها این روزها در تضاد کامل با عوامل دیگر اپوزیسیون قرار دارد. از جمله اینکه طرفداران مشروطه به دنبال برقراری یک قانون اساسی و دموکراسی پارلمانی در ایران هستند و می‌خواهند قدرت را از دست ایدئولوژیست‌های اسلامی بگیرند و به یک نظام قانونی و مدنی بسپارند. شاهزاده رضا پهلوی ولیعهد ایران و فرزند آخرین شاه ایران به دنبال بازگرداندن نظام سلطنتی به ایران است و ادعا می‌کند که می‌خواهد یک نظام دموکراتیک و مدرن ایجاد کند
و این در حالی است که نظامی که شاهزاده رضا پهلوی و طرفداران مشروطه و طرفداران وی به دنبال آن هستند، تضاد منافع آشکار با سازمان مجاهدین خلق دارد. برای مثال، از دیدگاه ایدئولوژی، سازمان مجاهدین خلق به ایدئولوژی مارکسیستی اسلامی پایبند است که به نوعی در تضاد با طرفداران مشروطه و شاهزاده رضا پهلوی است. همچنین در زمینه روش‌ها، رویکردها و تکنیک‌هایی که این گروه‌ها برای رسیدن به اهداف خود دارند، تفاوت‌های بسیاری دیده می‌شود. شاهزاده رضا پهلوی همواره به دنبال اعتراضات مدنی و سرنگونی جمهوری اسلامی با کمترین هزینه‌های انسانی و ضرر به کشور بوده است، در حالی که سازمان مجاهدین خلق همواره شدیدترین نوع برخورد با حکومت مرکزی و جمهوری اسلامی از جمله نبرد مسلحانه را تبلیغ کرده است. اهداف نهایی این گروه‌ها نیز کاملا متفاوت است و این دو گروه به هیچ عنوان نمی‌توانند همگرایی لازم را برای همکاری داشته باشند و حمایت کانادا از یکی از این سازمان‌ها می‌تواند به نوعی عدم حمایت از طرفداران گروه دیگر به حساب بیاید، اتفاقی که موجب خشم طرفداران شاهزاده رضا پهلوی و مشروطه خواهان شده است. به همین دلیل است که دعوت کانادا از سازمان مجاهدین خلق برای نقل مکان به این کشور واکنش‌های گسترده منفی را در شبکه‌های اجتماعی به وجود آورده است. گروه بسیاری از کاربران کانادایی هم از این تصمیم انتقاد کردند و آن را نشانه یک تغییر ناگهانی بی پایه و بی اساس در سیاست خارجی کانادا می دانند و گفتند که کانادا نباید با یک سازمان که پیشینه ای جنجال برانگیز دارد بدون اینکه نیاز داشته باشد وارد همکاری شود. بسیاری از کاربران کانادایی به دنبال پاسخهای بیشتر از دولت کانادا هستند و می خواهند بدانند که این تصمیم چگونه با مسائل بین المللی مرتبط است و آیا به تحقق اهداف مشترک منطقه ای کمک می کند یا خیر. مخاطبان گرامی، ضمن درود، اگر این برنامه را پسندیدید با نظرات سازنده خود در قسمت کامنت ها ما را در ادامه این راه یاری کنید. همچنین فراموش نکنید که علاوه بر سابسکرایب در کانال با فشردن علامت زنگوله در پایین همین ویدیو هیچ کدام از برنامه های ما را از دست نخواهید داد. به امید ایرانی آزاد و آباد.